دوستان گرامی من، با سلام و مراتب ادب و احترام و آرزوی آن که تمام هفته را شما در کمال خوشی و خوشکامی و سرگرمی به زندگی گذرانده باشید و گهگاه هم با این بنده هم‌آوا شده باشید و کمی فکر کرده باشید که چه روزگارانی داشتیم و چه بر سر مردم ایران آمده بود. و اینک نهمین قسمت از داستان جلال الدین خوارزمشاه رو تحت عنوان من آن آرام شیر بیشه های دوردستم، من آن آتش فشان سر به دامانم، من آن پردیس بی دوزخ، من آن گردونه مهرم، من آن خشمم که می توفم، من آن رعدم که می غرم، من آن مرز سپنتای گوهرخیزم، من آن نام دلنگیزم، من ایرانم، من ایرانم. و برمی گردیم به دنباله قصم. براتون تعریف کردم که چه بر سر ازلاق شاه و آق شاه آمد. آنها به علت ناگاهی های خودشون رو به دست مغول‌ها دادند و سرشون به نیزه رفت و روزگارشون تباه شد و مغول‌ها در به در، ده به ده، شهر به شهر به دنبال جلال الدین خوارزمشاه می‌گردند تا او رو بیابند و همان بر سر او بیاورند که بر ازلاق شاه و آق شاه آمد. اما جلال الدین خوارزمشاه اکنون با تعداد کم سپاهیان ورزیده و کارآزموده خیش در چند مرحله نیروهای مغولی رو در صحنه‌های نبرد در هم شکسته و افسانه شکست ناپذیری این فتنه مهیب و قوای اهریمنی رو که هر جا قدم می گذاشتند معروف است که می کشتند و می سوختند و ویران می کردند، این روزها باطل ساخته بود. اون تنها در دل مغولان سیاه دل و جنگجویان تاتار وحشت و هراس افکنده بود، بلکه چنگیز خان اون خان بزرگ مغول رو هم به شدت دستخوش اندیشه های تلخ و اندوهبار کرده بود. او که در قاموس و یاسایش برای ترس واژه‌ای قائل نبود، اکنون می‌دید که فرزند سلطان در هم شکسته و خورد شده و به زیر خاک مدفون شده، یعنی سلطان محمد، بدون پروا، بدون ترس، بدون اندک بیمی توانسته است لشکریان پراکنده ایران رو که به دنبال یک سردار رشید و کارآزموده و با کفایت می‌گشتند به گرد خیش جمع کند تا آنچه سپاهی مغول در ایران زمین و ماوراء النهر
و افغانستان در یورتها و اردوگاه ها به سر میبرند همه را نابود و تباه کند. این مردان جنگی عموماً با دیدن جلال الدین دلگرم می شدند. اما خوب انگیزه مهم و عاملی که جلال الدین رو در این مدت کوتاه در آوردگاه ها پیروز کرده بود، تنها و تنها شجاعت، پردلی، شمشیر زنی و بیباکی او بود که هراس و ترس چنگیز خان رو افزون می ساخت. در اینجا قصه یاد اومد، میگویند که سردار سپه که هنوز سردار سپه نبود و عنوان میر پنج رضاخان رو داشت، در جنگ های شمال یه روز در اون مرداب هایی که سخت سپاه ایران، ارتش ایران، لشکر ایران یا هر چی اسمش بگذاریم، همون قزاق ها در مقابل شورشیان ایستادگی میکردند و شکست میخوردند، او یه پیر مرد زاره ای رو دید که مثل یک شیرمرد در مقابل شورشیان میجنگد و شمشیر میزند. وقتی غروب شد و به اصطلاح همه به استراحت پرداختند، این رضاخان میرپنج رفت بالا سر این پیرمرد رو صداش کرد، گفتش که پیرمرد، تو به من بگو ببینم اون روزهایی که این شورشیان ابتدا امر شروع کردن و شماها جوان بودین، تو کجا بودی که اینطور امروز میجنگی ولی اون روزها ازت خبری نبود؟ پیرمرد گفت قربان، من و امثال من بودیم، ولی سپاهیان ایران یک فرمانده تربیت شده و سخت کوش نداشتند. امروز تو هستی که مرا هنوز وادار می‌کنی به جنگم. و این بحث همیشه وجود دارد که اگر فرماندهی بتواند در دل سپاهیانش رخنه کند و آنها را همراه خودش بیاورد، میتواند همیشه پیروز باشد. افسانه دیگری که بسیاری از مورخین بدون توجه از آن نام برده اند و اون قصه رو نوشته اند و مردم ایران روی مردمانی ترسو و بزدل خطاب کردن، این است که میگویند مغولان چنان در دل مردم ایران ترس و وحشت آفریده بودند که ایرانی ها اصلا آنها را یک پارچه آتش و یک افروخته آسمانی میدانستند. میگویند معروف است که یک روزی 20 نفر زاره ایرانی از مزارع سوختشون داشتن بر میگشتن تا برن به دهشون. یه مغولی اونا رو میبینه، صداشون میکنه و اونا همه میان جلوی مغولی. یه نفر بوده مغولی، بهشون میگه خیلی خوب اینجا بشینین. همه میشینن، میگه دستاتون ببرین پشت سرتون. همه دستشون میبرن پشت سرشون. میگه خب من یادم رفته که شمشیرم همراه بیارم، اینجا بشینین من برم تو اردوگاه شمشیرم رو بردارم بیارم سر هر 20 نفرتون رو ببرم. و اون افسانه نویس‌های نالایق اینطور نوشتند که اون 20 نفر اونقدر ترسیده بودن که همونجا نشستن تا اون مغولی جوان رفت شمشیرش رو برداشت اومد سر هر 20 نفرشون رو برید. یادتون باشه این تقصیر مردم ایران نبود،
این تقصیر اون زارعین نبود، تقصیر اون فرماندهانی بود که این ترس رو در دل مردم ایران کاشته بودند. و الا اگر یک فرماندهی بتواند با مردم با شجاعت و رشادت همدلی کند و مردم رو با راستی و صداقت به راه خودش بخواند، همه همراه او خواهند بود. براتون تعریف کنم که در پروان جلال الدین چه حماسه ای آفرید. قریه پروان واقع در نزدیکی یه رودی به نام لوگر از شاخه های رودخانه کابل که آن روزها نام و نشان درخشانی در تاریخ افغان ها نداشت. البته می دونید افغان ها هم اون روزها جزی از ایران بودند. امروز که مقدمات نبردی سمگین و بزرگ در آن فراهم می گردید، آن رود نقطه عطفی شده است در عملیات جنگی افسانه‌آمیز جلال الدین خوارزمشاه. جلال الدین با سپاهیانی مرکب از 60,000 نیروی پیاده و سوار نظام چابک در اون نقطه به پیکار با مغول‌ها شتاب. در نزدیکی پروان اردوهای خود رو به پا کرد. وقتی آرایش نظامی و صفوف مردان رزماور خودش رو کامل کرد، ابتدا به سوی تخارستان پیش راند. تخارستان یه ایالتی هست امروز میان بلخ و بدخشان که در قسمتی از افغانستان امروز واقع است. او پیش راند تا جنگی سرنوشت ساز رو با مغول‌ها آغاز کند. اول نوبهار است. هنگام نسیم و برآمدن گل‌های رنگ و وارنگ، او یک سپیده صبحی از غزنین بیرون آمد و به سوی پروان روان شد. سپاهیان مغول به فرماندهی مکاجک قلعه والیان را در محاصره داشتند. مکاجک یکی از سرداران بسیار پرآوازه مغول ها بود و می رفتن تا قلعه والیان رو مثل سایر قلعه دیگر ایران که فرماندهان ترسو همه اونها رو تخلیه کرده بودند، فرار کرده بودند، با خاک یکسان کنند و مدافعانش رو از دم تیغ بگذرانند. سهر سو سپه شد بر او انجمن که هم با گوهر بود و هم تیغ زن. وقتی جلال الدین بدانجا رسید، با خبر شد که این تک جک و ملغور که او هم یکی از فرماندهان مشهور بود، همچنان سرگرم جنگ با مدافعان دلیر قلعه والیان است. جلال الدین آذوقه و سوروسات جنگیش رو در پروان جا گذاشت و با لشکریان مبرز و آمادهش بر سر تک جنگ و مغول تاختن گرفت و در حدود 1,000 مرد از قراولان تاتار رو به قتل رساند. مغول ها وقتی ضرب شست جلال الدین رو دیدن، با شتاب
از رود پنجشیر گذشتند و پل اون رو هم پشت سر خودشون خراب کردند و سپس به حالت فراری به اردوگاه چنگیزخان پیوستند و نالان و گریان واقعه را برای چنگیزخان تعریف کردند. در همین نقطه بود که جلال الدین برای اینکه ترس و وحشت چنگیزخان رو زیاد کند به او یه نامه نوشت، یه نامه کوتاه بدین مضمون که ای چنگیزخان، جای دیدار ما را برای کارزار تو معین کن. من در آن اردوگاه منتظر تو خواهم بود تا تو و لشکریانت را به دیار عدم بفرستم. چنگیز که هر دم نگرانیش افزون می شد هرگز به اون نامه پاسخی نداد، ولی از شکست لشکریان مکاجک و شجاعت غیر قابل تصور جلال الدین هم سخت مشوش شده بود. چنگیز خان ناگزیر شد که برادر ناتنی خودش شیکیت قطوقو رو با 30,000 مرد جنگی به مقابل جلال الدین روانه کنه. وقتی جلال الدین پروان رسید، پس از یک هفته لشکریان مغول سر و کلشون پیدا شد و یه بامدادی پیش خراولان آنها نزدیکی های پروان فرود آمدند. جلال الدین به محض این که خبر یافت که پیش قراولان مغال در آن نزدیکی پیدایشان شده است، دلیرانه به استقبال دشمنان شتافت و در حدود یک فرسنگ پیش تاخت. جناح راست لشکریان رو به امین الملک سپرد، جناح چپ رو هم به سیف الدین ملک اقراق داد و خودش در قلب سپاه جایگزین شد. دستور داد که تمام لشکر از اسبهاشون پیاده بشن و اسبها رو به دست و عنان اسبهاشون رو به دست بگیرن تا اینکه اسبها خسته نشون و مردانه تن به مرگ بدهن. و چون تعداد جانب راست که در دست امین‌الملک بود بیش از لشکر مغول بود، 10,000 سوار از مردان کارزار بر جناح راست زدند و اون را از جای کندند و از قلب و جناح چپ پی در پی کمک رسید تا لشکر مغول رو به مرکز کشاندند و هیچ یک از دو طرف پشت به دشمن نکردند. نوشتند که کارزار 2 روز تمام به طول انجامید. تیغ‌ها همچنان فرود می‌آمد. سرها و پیکرهای آغشته به خون رو به زیر می‌غلطاند. شیکی قطقو که دید سواران مغول از ادامه پیکار فرسوده شده‌اند و به کلی از جنگ فرو مانده‌اند و قدرت غلبه‌ای بر دشمن رو ندارند، ناچار شد دست به یک حیله جنگی بزند. فرمان داد تا اینکه یک آدمک هایی را از نمد بسازند و بر اسبانی که یدک میکشیدند بنشانند و با آنها به اصطلاح صفوفی از دشمنان در پشت لشکر مغول بیارایند. البته این حیله نخست کارساز شد. لشکر جلال الدین کمی مرعوب گردید وقتی دید که تعدادی سوار نظام آماده پشت سر پیاده نظام آنها هست، ولی
جلال الدین سپاهیان خودش رو به پایمردی تعقیب کرد و آنان بار دیگر با نهایت شهامت و گرمی افسونتری جنگ را از سر گرفتند. سرانجام جلال الدین دستور داد تا طبل‌ها را به صدا درآوردند. آنگاه جنگاوران دلاور بر مرکب‌هایشان سوار شدند و بر دشمن مردانه حمله بردند. سلطان جلال الدین خود در قلب سپاه جای گرفت. بر مغولان حمله سختی برد. شمشیر مرگبار او حتی یک لحظه باز نمی ایستاد. جلال الدین با تیغ مردفکن گاه به راست زمانی به چپ حمله می برد و مغولها را چون برگهای خزانی بر زمین فرو می ریخت. او مغولها را به دو نیمه عاقبت تقسیم کرد. مغولها که چنین دیدند فرار را برقرار ترجیح دادند و سراسیمه و وحشت زده پای به گریز گذاردند. سواران چابک جلال الدین با مرکب‌های تازه نفس از پی مغول‌ها تاختن گرفتند و شکست خوردگان بی‌باک رو از پای در می‌آوردند. از سپاه در هم شکسته و دریده شده شیکی قطقو جز اندکی زخمی و نالان به اردوگاه چنگیزخان نرسیدند. اما آوازه پرتنین و امیدوار کننده جنگ پروان و تارمار شدن و شکست مغولان شکست ناپذیر از حدود مناطق کوهستانی و جلگه های مجاور فراتر رفت و به بلاد اطراف و اطناف کشیده شد. مغولانی که قلعه بلخ را در محاصره داشتند بیدرنگ دست از محاصره کشیدند و راه شمال رو در پیش گرفتند. از نتایج پیروزی درخشان پروان نخست شورش برخی از شهرهایی بود که مغولان آنها را تسخیر کرده بودند و دوم به جنبش و نهضت درآمدن مردمی بود که در بسیاری از آبادیها در بندگی مغولان به سر می بردند. آنان بی‌محابا بر سر مغولان ریختند و همه را از دم تیغ بیدریق خود می‌گذرانیدند تا خود را از بندگی و بردگی آنها خلاص کنند. دوستان عزیز من، بسیار بسیار شیرین است جنگیدن درست زیر نظر یک فرمانده فهمیده و روشنبین و عاقل و مردمی که از دل و جان همراه او هستند و برای رهایی کشورشان از دست بیگانه جانشان را بر کف دست میگیرند. روز روزگارتان خوش تا برنامه بعد.